میرویم سراغ مهمان بعدی برنامه، آقای نقشبند حیدری. جناب ایشان دانشجوی دانشکده زبان و ادبیات فارسی در دانشگاه کابل بودند و همچنان عضو انجمن نویسندگان. محیط خانواده و شخصیت ادبی و عرفانی پدر یعنی استاد حیدری وجودی زمینه آشناییشان را با شعر و ادب و عرفان مساعد نموده بود و حالا شعر می سرایند و در مورد شعر و ادب مشغول پژوهشند. شما بفرمایید جناب نقشبند حیدری. صدای ما دارید؟ بله بفرمایید. سلام جناب امیدی صاحب، با عرض سلام خدمت دوستان مهمانان برنامه، شاعران عزیز و فرهنگیان گرانمایه، و عرض سلام خدمت استاد مسلم شعر و ادب فارسی استاد شبیر پولادیان و مهمانان دیگر. و خوشحال هستم که امشب پس از سالها استاد شبگیر پولادیان را که یکی از دوستان زندیات پدرم استاد حیدری وجودی بودند، از طریق برنامه اونا را دیدم و به سخنان ارزشمندشان گوش دادم و شعرهای بلندشان، شعرهای استادانیشان یک بار دیگر شنیدم و صدای استاد از گذشته ها به گوش ما بود و خاطر دارم و کستایی که در سالهای 66 و 67 که آن زمان من در کابل نبودم، استاد در کابل حضور داشتند، از عرصای حضرت مولانا پیش ما هست و همیشه با ذوق و شوق تمام میشنوم. و نکته دیگری که قابل یاد کرده است و ارتباط استاد شبگیر پولادیان که ما از زبان استاد بزرگ واصف باختری و همچنان از زبان استاد، از زبان پدر، و خاطر دارم که استاد شبگیر پولادیان از استادان مسلم شعر روزگار ما است، به ویژه در سرایش قصیده. به اجازه دوستان گرانمایه، در نخست بهار، بهار امسال و تمام دوستان از صمیم قلب تبریک بگم و آرزو میکنم و از خداوند میخوایم که اون خاطره های تلخ و درد و رنجی را که ما شاهدش در بهار گذشته بودیم، در سال گذشته باز شاهدش نباشیم. ما دو غزل امشب میخوانم خدمت دوستا. یک غزل به یاد پدر، از غزل های خود استاد حیدری وجودی که بهار، در این بهار تجربه تلخ نبودنش در کنار خود داریم. و غزل دوم یا غزلم از خودم خدمت دوستا و خوانش بگیرم با اجازه شما. در نخست غزل از استاد حیدری وجودی. دشت وجودم تازه شد، جانم و قربان بهار. دشت وجودم تازه شد، جانم و قربان بهار. من سبززارم سبززار، از فیض از لطف باران بهار. از سر گرفتم زندگی، بالندگی، پایندگی، شاد و شگوفان گشتم از ابر نیسان بهار. روشن شدم، گلشن شدم، چون وادی ایمن شدم. روشن شدم، گلشن شدم،
چون وادی ایمن شدم بر من تجلی کرده است مهر زرافشان بهار. در سینه پرداغ من از فیض عشق جاودان رویده ای صاحب دلان گلهای خندان بهار. آزاده چون سرو روان بیم ندارم از خزان، آزاده چون سرو روان بیم ندارم از خزان. در رگ رگم جاری بود دریای فیضان بهار. می جوشد از احساس من گلهای رنگین غزل، می جوشد از احساس من گلهای رنگین غزل. ای سبز پوشان چمن جان من و جان بهار. شبهای مهتابش نگر آیینه آبش نگر، چندین چمن گل کرده است از جیب و دامان بهار. چندین چمن گل کرده است از جیب و دامان بهار. با سپاس از توجهتان، یک غزل دیگر از خود میخوانم. اگر فرصت بود باز به دنبالش یک غزل دیگری هم پیش برست. میبخشید که همرنگ لاله های بهاری است شعر من، همرنگ لاله های بهاری است شعر من. آواز دلنواز قناری است شعر من، همرنگ لاله های بهاری است شعر من. آواز دلنواز قناری است شعر من. گنجشک های عاطفه را آشیانه باغ پر از ترنم ساری است شعر من. پیغام الفت است سلام محبت است، پیغام الفت است سلام محبت است. آیین مهر و معنی یاری است شعر من. تصویر یار دارد و زیبایی بهار، چشم گمار آینه کاری است شعر من. تصویر یار دارد و آینه بهار، زیبایی بهار، چشم گمار آینه کاری است شعر من. هرچند آبها همه اینجا کدر شوند، هرچند آبها همه اینجا کدر شوند، یک آبشار روشن و جاری است شعر من. با قطره قطره خون دلم واژه واژه‌اش آذین شده است، سرخ و اناری است شعر من. همرنگ لاله های بهاری است شعر من. با سپاس از توجه دوستان، اگر فرصت باشد یک غزل دیگه هم بخونم جناب امیر. تشکر از شما جناب حیدری صاحب، و همچنان یادی که از جناب حیدری وجودی کردید، جا دارد که به روح جناب ایشان درود بفرستیم.